خوش اومدیم به کانال نوارز علیرضا هستم و اومدیم با یه ویدیوی خیلی عجیب غریب 10 تا از احکام قضایی عجیب غریب که صادر شده توسط قاضیه، نه فقط ایران، تو کل دنیا. تو کشور خودمون به اندازه کافی انقدر حکم عجیب غریب داره که اصلا لازم نیست بری سراغ کسای دیگه. اگر دوست داشتین حتما داخل کامنت ها برام بنویسین که یه ویدیوی مختص جداگونه برای احکام عجیب غریبی که تو ایران صادر شده بسازم. بدون اینکه معطل بشیم 1 2 let's do. به یه زن قاضی دستور داده که به مدت 2 روز تابلوی من یک احمق هستم رو دستش نگه داره تو جاهای شلوغ شهر. تو سال 2012 قاضی شهرداری به خانم شنا هاردین 32 ساله حکم میده که باید 2 روز تو مکانهای شلوغ شهر تابلو من یک احمق هستم و نگهداری بکنه. حالا قضیه از چه قرار بوده؟ مثل اینکه این خانم موقعی که اتوبوس مدرسه اومده بوده بچه‌ها رو پیاده بکنه نگه نداشته بوده و به رانندگیش ادامه داده بوده و خب قاضی این حکم براش صادر کرده. چرا صدام گرفت؟ البته کل حکمش این نبوده، یه دونه حکم تعلیق 30 روزه گواهینامه و 250,000 دلار جریمه نقدی برای این خانم قاضی صادر میکنه که خودش هم گفتم امیدوارم باعث بشه که مردم به اتوبوس مدرسه احترام بیشتری بذارن. در کل نوشته بود که تحقیر عمومی نمیدونم داخل اروپا خیلی جایزه، خب ما خودمونم داریم دیگه. البته نمیگم کار غلط درستش من کاری نیستم که قضاوت بکنم، ولی خب مثلا ما هم داریم آدما رو پشت نیسان سوار میکنن تو شهر میگردونن، کلی فیلماش هست، میتونید برید بزنید تو اینترنت نگاه بکنید. من اینجا بذارم استرایک میگیرم. مو در برابر مو. ماه می سال 2012 تو ایالت کلرادو قاضی بخش نوجوانان اسکات جوانسون به مادر متهم نه یه مادر که متهم، یعنی یه نفر متهم شده به مادرش، میگه که برای اینکه مجازات بچه تو کم بکنم میتونی موهاش اینجا جلو دادگاه کوتاه بکنی و اونجوری هم مجازاتش کم میشه. حالا قضیه چه قرار بوده؟ این بدبخت که متهم شده بوده مثل اینکه با بچه بوده، نه اینکه قاضی نوجوانان بچه بوده، مثل اینکه با یه دونه دختر بچه 3 ساله توی یه دونه رستوران مکدونالد دوست میشه، اما همونجا داخل رستوران میگیره موهای این بچه رو کوتاه میکنه. مثلا داشتن بازی میکردن همونجوری قرچ میگیره موهای بچه رو کوتاه میکنه. بعد خانواده اون بچه‌ای که موهاش کوتاه شده میرن از اینا شکایت میکنن که آزار رسانی شده به بچه ما. اینا بیان ایرانو ببینن چی کار میکنه؟ من فکر کنم قاضی اینجوری اووردوز میکنه درجه، مثلا بچهای ایرانو میبینن درو تپه میرن بالا با آجر هم دیگه رو میزنن. در کل حکم عجیبی بوده. 30 روز بازداشت براش مینویسه قاضی جوانسون و 276 ساعت خدمات اجتماعی برای اینکه موی یه دختر بچه رو کوتاه کرده. فکر کنم مثلا معیارش این بوده که به روح و روان اون بچه آسیب دیده که حالا نمیدونم، من قاضی نیستم، نمیدونم قاضی این حکم داده. بعد برگشته به مامانش گفته که اگه میخوای حکم دخترت کم بشه موهاش همینجا کوتاه کن. همینقدر عجیب. بعد مامانم میگه موهای بچه رو کوتاه میکنه، 2 مسفی دخترشو میزنه. یه جوون 18 ساله به 10 سال کلیسا رفتن محکوم شده. این سرطان متنوع. فکر کن تو ایران تو رو مجبور کنن 10 سال بعد بریم مسجد صبح ظهر شب. من حاضرم برم زندان. حالا قضیه از چه قراره؟ کلا سال 2012 سالی بوده که قاضی عجیب غریب شدن، نمیدونم چرا. الان 3 تا خوندیم، 3 تاش هم 2012 بوده. حالا بریم ببینیم این چه جوریه. تایلر آلرد 17 ساله تو دادگاه اوکلاهاما به قتل اعتراف کرد. به قتل حالا کی؟ مثل اینکه ایشون یه کوچولو الکل خورده بوده ولی مست نبوده. قشنگ نوشته الکل خورده بوده اما مست نبوده، اما به علت سن کمش یه کوچولو تحت تاثیر الکل بوده. با وانت تصادف میکنه، دوست 16 سالش میمیره. خانواده اون بنده خدایی که مرده اسمش جان لوک بوده. برمیگردن میگن که خب اتفاق بوده افتاده و ما نمیخوایم که 2 تا خانواده عزادار بشن، یعنی قبول میکنن که اتفاق بوده، تصادف بوده و از قصد نبوده، یعنی قتل عمد نبوده. و قاضی هم میاد تخفیف میده به دختره، به اون دختره تایلر، آره تایلر، فکر کنم پسر تایلر، نمیدونم، به اون تایلر تخفیف میده. تخفیفش چی بوده؟ میگه که اگر میخوای 10 سال نری زندان باید 10 سال تمام این کارهای لیست رو انجام بدی. حالا من از روش میخونم ببینین چه کارهایی به طرف گفته بوده. باید از دبیرستان فارغ التحصیل میشده، از مدرسه جوشکاری فارغ التحصیل میشده، به مدت 1 سال آزمایش مواد الکل و نیکوتین میداده. این خوب بوده، نمیذاشه بره سمت دود. و در کل
در مراسم‌های مربوط به قربانی شرکت کنه و یک شرط عجیب برای 10 سال آینده هر هفته به کلیسا بره. باز برای این خدا بیامرز گفته هر هفته برو. بگن تو ایران فکر کنم واقعا حکم بدن میگن هر نماز برو دیگه، یعنی صبح شهر برو مسجد. ولی درکا گفته هفته یه بار بره کلیسا. میگه وکیل تایلر هم بگشه گفته که اصلا دشواره نداره، من مشکل نداره، من تایلر همین الان هم داره هفته یه بار میره کلیسا، یعنی تقریبا گلو برو تو گلو شده براش. ولی در کل چه حکم باحال داده، مثلا گفته باید بری مدرسه رو تموم بکنی، اینجا هم فارغ التحصیل بشی، 10 سالم بری کلیسا هفته یه. بعد مثلا میری اونجا اون پدره اینجوری میاد تیک میزنه تایلر حاضر. اما مورد چهارم میریم سال 2009، جایی که قاضی یه پسر 6 ساله رو فرستاده مدرسه راهنمایی رانندگی. چرا؟ یه پسری بوده، من اسمشو دیگه نمیگم، کلا میخوام خلاصه بگم که سریع سرتای قضیه هم بیاد. یه پسر بچه بوده، مادرش به خاطر اینکه این کمربند نمیبسته جریمه شده بوده. میره پیش قاضی میگه که آقا پسر من کمربند نمیبنده. قاضی هم میگه خب پسر تو کمربند نمیبنده، خب خودش بره راهنمایی رانندگی یاد بگیره. چرا؟ چرا واقعا 20 سال شد به راهنمایی دیگه بالاخره دیگه گفته. مورد پنجم اینقدر خفنه که من دست این قاضی رو میبوسم. سال 2008 قاضی دادگاه مسکن کلیولند میاد یه صاحبخونه رو محکوم میکنه به چی؟ به اینکه یک باید $100,000 جریمه بدی و 6 ماه تو اون خونه ها زندگی بکنی. حالا قضیه چه قرار بوده؟ یه آقای بوده که ملک املاک زیاد داشته و اینو اجاره میداده به مردم، ولی به خونه ها نمیرسیده و خونه ها تقریبا تبدیل شده بودن به آشغالدونی و خرابه، ولی میگفته اجاره رو باید در وقت بدی. قاضی میاد میگه که یک تو باید $100,000 جریمه بدی که هیچ، دو باید 6 ماه خودت داخل اون خونه ها زندگی بکنی و سومی خیلی مهم بوده، اجاره ای که از مستاجر میگیری دیگه تو جیب خودت نمیره، باید اونا درجا خرج مرمت اون خونه هایی که مستاجر بودن بکنه. این بهترین حکم بود که من تو این 5 6 تایی که تا الان خوندیم دیدم. اما مورد بعدی میرسیم به یه قاضی خیلی باحال. یه پسره میره یه کلوب فیلم، یه فیلم میدزده، قاضی دستور میگه باید چششو ببنده. مایکل ای سیکونتی قاضی شهرداری ایالت اوهایو، استاد حکمای عجیب غریبه. نظرش همین بوده که الان نمیتونیم ما مجرما رو بیاریم سنگسار بکنیم یا مثلا به صلیب بکشیم، پس باید مجازاتاشون یعنی احکامشون خلاقانه و جوری باشه که ازش درس عبرت بگیرن. حالا اومده چیکار کرده؟ سیکونتی میاد به جریمی شرود 18 ساله که از فروشگاه فیلم دزدی کرده بوده یه حکم باحال میده، میگه که تو باید با چشم بسته بیرون این فروشگاه بشینی و یه تابلو این که به شر نگاه نکنید، اگر اشتباه نکنم به شر نگاه نکن رو دستش بگیره. کلا سیکونتی یه قانون باحال داره، حق انتخاب میده به مجرم، میگه دوست داری سنتی مجازات بشی یا خلاقانه. سنتی جرم شرود این بوده که باید 30 روز میرفته زندان، ولی خب یه روز با تابلو نشسته شده در و تمام. یه روز بعد با الاغ تو شهر را بری. اینا حکمه ها، یعنی قاضی این حکما رو داده به مجرم. حالا جرم چی بوده، مجرم کی بوده؟ جرم چی بوده؟ جرم بوده که سال 2003 جسیکا لانگ و برایان پاتریک شب تولد حضرت مسیح رو خراب کردن، یعنی اون جشن رو خراب کردن. سیکونتی بود بالا گفتم خیلی خلاقانه است، میاد اینجا هم وارد عمل میشه و میگه که شما باید داخل شهر با یه الاغ راهپیمایی بکنید. خدایی خیلی مغز باحالی داشته این سیکونتیه. حالا جسیکا لانگ و این برایان پاتریک چیکار کرده بودن؟ تو شبستان یک کلیسای کاتولیک مجسمه کوچیکی یا بچگیای حضرت عیسی بوده که اونو خرابش کرده بودن. من نمیدونم مثلا کجا الان میدونستن حضرت عیسی بچه بوده چه شکلی بوده. 45 روز زندان براشون بریده بوده و بهشون گفته بوده که باید با این الاغا تو شهر را برن. تو الاغا هم یه تابلو دستشون بود، کلا به تابلو علاقه داره سیکوندی. اونم چی بود؟ این که به خاطر شوخی خرکیمان عذر می‌خوایم. همینجوری گفتن یه مجسمه باید بخری بری بذاری سر جاش، خرابش کردی بعد درستش کن. کلا مثل اینکه قاضیای آمریکا به تابلو دادن دست مردم خیلی دوست دارن، یعنی همینجوری هر چی میشه یه تابلو ورد میدن دست مردم، میگن که خب این تابلو برو اشغالتو بکن. سال 2010 یه آقا و یه خانم، یعنی یه زن و شوهر میرن $255,000 رو از یه بابایی میدزدن و خب این بابایی که این پول ازش دزدیدن، این پول برای یه کار خیری بوده، مثلا اینکه برای آزاد کردن زندانی مندانی اینجور چیزا بوده. قاضی بعد میاد خب دستگیر میشن دیگه، بعد میان با قاضی التماس میکنن که نه ما حکم سنگین نمیخوایم، تو رو خدا ما رو ببخش ما غلط کردیم و چیره خوردیم و اینجور چیزا.
شکر خوردیم، شیره خوردیم، چه شکر خوردیم و اینجور چیزا. قاضی هم میاد یه زندان کوتاه براشون در نظر میگیره، به علاوه باز پرداخت یه پول، به علاوه اینکه هر آخر هفته به مدت 5 ساعت در یک تقاطع شلوغ به مدت 6 سال باید یک تابلویی که من دزد هستم دستشون بگیرم اونجا وایستم. چرا؟ بعد تازه به اینم قاضی راضی نشد، برگشته گفته باید یه تابلو هم جلو خونتون نصب کنیم. به چه عنوان؟ ساکنین این خانه دنیل و الویز مرلیس سارقان محکوم شده است. یعنی طرف حیثیت نذاشته برای اینا. اما مورد آخر بازم قاضی سیکونتیو احکام خیلی عجیب غریبش، یه شب باید توی جنگل باشی بدون هیچ وسیله کمپ و اینجور چیزا. حالا قضیه از چه قرار بوده؟ یه بابایی تو سال 2005 میاد 35 تا بچه گربه رو همجوری تو پارک ول میکنه که 9 تا از اون گربه ها میمیرن و بقیه‌اش هم تو شرایط بد جسمانی پیداشون میکنن. قاضی سیکونتی هم دستور میده که چی داداش؟ بچه گربه ول میکنی، زورت به صغیر رسیده، حالا ببرو تو جنگل یه شب بدون کمپ باید بمونی. حالا بین چیا حق انتخاب داشته؟ بالا گفتم سیکونتی حق انتخاب میداد دیگه به چیزا، به متهما. بین 90 روز زندان، 14 روز زندان همراه با 15 روز حبس خانگی، $3200 به انجمن انسانی همراه با $500 کمک به محیطبانان پارکی بچه گربه‌ها را اونجا رها کرده بود و گذراندن یه شب داخل جنگل حق انتخاب داشته. البته تو حکمش قید شده بود که اون آدمی که بچه گربه‌ها رو ول کرده بود اسمش موری بوده، حق نداره غذا ببره داخل جنگل، وسایل کمپ ببره، هیچی، فقط خودش و لباساش همین باید بره داخل کمپ. به خاطر هوای خیلی سرد جنگل اون سال بهش اجازه دادن که دیگه حالا میگه سگ خورد تو آتیش هم روشن بود. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. اگر خوشتون اومد حتما لایک و کامنت رو بذارین که من بدونم شما از این سبک ویدیو خوشتون اومده. اگر هم دوست دارین یه ویدیو راجع به احکام عجیب غریبی که قاضی‌های ایرانی صادر کردن بسازم حتما داخل کامنت ها برام بنویسید. من علیرضا شما رو تو ویدیوهای بعد میبینم. خوش و خرم باشین، پولدار باشین.